السلام علیکم دوستای گل، امید که جور و صحتمند و سلامت باشین. دوستان ما موجود هستیم در فروشگاه حسینی در نگین مارکت واقع کرانی رود دیگه. اینجا بسیار بهترین لباس های هزارگی داره، شال است و خال است و مختلف کالاهای دیگه هم در اینجا موجود است که شما از اینجا میتونین که خریداری کنین و بسیار بهترین قیمت، در مناسب ترین قیمت شماره زیده است. بله بورد بلده شما میخوانم، شما میتونین که در این نمبر کانتکت کنین، رابطه کنین و هر رقم آردر که شما داشته باشین بلده شما در بهترین قیمت و مناسب ترین قیمت بلده شما جور میشه. اول نمبر است از آقای خود حسینی صاحب 0312 825 28 و دویم نمبر است 0342 32 11 28 8 و شما میتونین که در اینجا باین و بهترین کالاها را کسته شما خریداری کنین. خب ماریم در درون دکان تا که توخ کنیم چی دیزاین ها است و معلومات میگیریم برای شما تا که شما بتونین مکمل معلومات داشته باشین و بلده زیادتر معلومات شما میتونین که در زی دو نمبر رابطه کنین تا که بلده شما زیادتر توضیح دیده بتونه و قیمت ها را بلده شما بگه ماریم داخل و لباس ها را بلده شما نشان میدیم. خب دوستان ما اومدیم داخل دکان و روی در روی شما میگردین که اینجی کالاهای مردانه پیش یخند مختلف دیزاین اینجی است و شما میتونین که باین از اینجی برای مردای خوب بهترین کالاها را از اینجی خوش کنین و نگفتنم نه که در اینجی وسکرای مردانه هم موجود است و بال روی در روی کمره شما میگردین که کالاهای هزارگی با مختلف دوخت کسته در اینجا موجود است. شما میتونین از این کالاها برای بخرین و بسیار بهترین دیزاین است و تا مابین از این فریم شما میگردین بهترین چادر است که نامایشی مخبر نیست و خلاصه از این داده پرسان مونه که در اینجا کار مونه دیگه، یعنی وسکره است برای اولادهای ریزه یا کلان. در بهترین دیزاین است. شما میتونین که از این وسکره بهترین برای اولادهای خود و برای مردای خود دیگه، یعنی کالاها هم است که بسیار بهترین دوخت شده، بسیار بهترین جور شده و روی در روی قطمار کالاها است. شما میگردین زنانه ای است، مردانه ای است، شما میتونین برای از خودیان خود بگیرین و بال شما میگردین که بازم بهترین کالاهای هزارگی دخترانه زنانه در این موجود است دیگه. بسیار بهترین دیزاین ها را داره، بهترین کلر داره، بهترین دوخت داره و روی در روی شما میگردین گلگولی چادر است که نامایشی خبر نیم مالکتان که بسیار خوب دیزاین است. اگر شما برای خود بگیرین چادر جور کنین از این کالا هم جور میشه و بغیر از این کس روی در روی شما مختلف کالاهای دیگر در این طرف میگردین که بهترین کالاها بهترین دیزاین داره. شما میتونین که تمام از این کالاها را کس رابطه کنین دبلی نمبری خود آقای حسینی یا همکار آقای حسینی مکمل معلومات بگیرین و برای خود آردر بدین، جور کنین و بپشین تا که نقل مجلس باشین و که از این کالاها شما همیشه نقل مجلس خواهد بودین. چرا بهترین کالاها در اینجا موجود است و روی در روی شما میگردین بهترین چادرها که کتاو داره اینجا است. شما میتونین از این چادرها بلده مختلف محافل استفاده کنین، در بهترین چادرها است و این طرف هم دیگر دیزاین هایش است که کتاو شده بهترین چادرها شما میتونین که بخرین و خریداری کنین. روی در روی این طرف بازم کالاهای خال است، همونطور که ما گفتیم در اینجا شما کالاهای خالم خریده میتونین موجود است و بال در اینجا هم بازم کالاهای هزارگی در دیگر دیزاین در دیگر دوخت است موجود است. خوب داده بلده از ما بگین که یمی دیزاین که در روی در روی کمره است اینا کدام دیزاین است؟ نامه از نا چیز است؟ سلام و احترام تقدیم شما دوستای نهایت گرامی. خدا کنه که جور صحتمند باشید.
صبح همگیتان بخیر. خدا کنه صبح قشنگ را آغاز کرده باشین. اینا کستم بلیش نشان بدم. اینا رو به نام گلنگار میگه که قبلا زمانهای سابق زیاد رواج بودن. میگه آل از نو دوباره رواج شده. اینا رو میگه گلنگار دامندار. اینا از آن رنگشیه، چند رقمشیه، به دامن هم داریم، دامندار هم است با قیمت مناسب. قیمتاش هم خیلی ارزان. اینا هم شلوارهای کریه که اینا رو همراه دو دامنه، همراه گلنگار، همراه خال مبشه. بسیار بهترین دیزاینر داره. اینا هم کسه شلوارهای کریه در نمونهش کسه مختلفه. هست دمون شاو کوچی، سلسله کوچی. مثلا اینا هست. خب مختلف دخت داره. هم لیلون متر هم کریه بخشش باشه ما سکام کنم یکم دیگه صدای من سیر میسته. ایناش کسه هم لیلون متر هم کریه هم دستوزی هم گلدوزی. بسیار خوب. دیگه ایناش هم در نام تیکه چیه؟ بالسنه. اینا هم در ریموجه دیگه از آرم شده. دیگه مرزی سرقه مشتری ها دوستا هر دوستش با قیمت های مناسب. قیمتش هم خیلی خوب ارزانه دیگه از آرم شده. بسیار خوب بهترین. ایناش کسه به نام نوگله که یک دنازی بالا پشت من جور کردم. به تنازی هم لباس ساده جور کنه، هم بالا پشت جور کنه. هرچی دیزاین چیزی هرچی دوستش تو میتونه جور کنه. اما قیمت خیلی هم پایینه، هم خیلی قشنگه. ایناش هم نوگله برنگای مختلف، آبی و جگری و برگی. بسیار خوب بهترین. دیگه ایناش هم تمام از اینای ایناش انشاءالله دیسپوزیه. ایناش هم بیشتر کسه لباس های محفلیه. مثلا مد روزه اینا نوری وقت دیگه رنگی روزه هر کس دوستش از اینا میگیره. ایناش هم دو دامنه رنگ‌های مختلف، قیمت‌های مختلف. اینش به نام بلگی میگه، اینش هم گلخواریه، اینش هم چیزریه و اینش هم به نام غوره‌ای میگه. دیگه دو دامنه بسیار قشنگه. تمامشی خوبش که اما رنگایش مختلفه. کس سرکشی اینش هم بایجانی، اینش زرد، اینش هم طلایی میشه دیگه زرد. اینش هم پیازی به نام یاسمندی. بعضی ها یاسمندی میگه، بعضی ها پیازی. اما اینی زیاد رنگی روزه نوانده اما بیشتازی مردم میشنه. اینش هم خینه‌ای تاریکه که اینا هم رنگی روزه بسیلن یاد رواجه. اینش هم برگی تاریک میشه، ویش روشن میشه، ایش تاریک میشه. اینش هم خینه‌ای جلو میشه. بعضی ها خینه میگه، بعضی ها خینه‌ای میگه. بسیلن مد روز رنگی روز یادتر رنگیه بین مردم. بسیار خوب دوستا، شما میتونین که باین از اینجا هر کلری که شما خوش دارین، هر رنگی که شما خوش دارین، شما میتونین که از اینجا بخرین. بازی های بسیار قشنگه. از لباس های دو منزله درات باش همه نشون میدم. برفیلن اینا از این رواجه. اینی هم یخشیه بسیار بهترین. اینی هم دامنش که ایره درازا جو نوعه کس تمام سرکه خود کنه زده ارچ دوستش. بسیار خوب بهترین. ما باین از این مختلف کلر دارین دیگه. رنگاش مختلفه. رنگی سرخشیه، رنگی جگری تاریکه، رنگی بلدیه. هم رنگ و هر از این دوسته دیزاین داریم. ایناش یا دیزاین جگری که دو واسه دارامه. بهترین. این یک رنگی روشن، رنگی گلابیشه و رنگی برگیشه. زمانه که تنایی میگه جور منه. بسیار خوب بهترین. اینا چادرهای دستوزیه. چادرهای دستوزیه اینا اسکارفه گوجه کاره بلیشه. اینا ساده یا گله. ایناش هم گوجه بافتگی هم هر هم دیزاین شده. ایناش به نام ریشه‌دار میگه، اوناش هم به نام ساده هم دیگه. چند رقم کال بگیم گلدوزی مشروعی یعنی کامپیوتری. چند رقم دستوزی
بسیار بهترین. خب دوستا شما میتونین که از اینجا مورد علاقه امو چیزایی که شما خوش دارین، لباسایی که شما خوش دارین میتونین که از اینجا بلده خو آردر بدین و موبایل از این پست نمبری خودی آقای حسینی که فروشگاه داره در اینجا میزنی و شما میتونین که قد خود از حال کنین یا قد خودی داده که بلده شما معلومات دادک دیگه. بسیار بهترین کالاها، بسیار با بهترین دیزاین که در اینجا موجود است، حتما رابطه کنین و بلده خوب بهترین کالاها را خریده بپشین. خب داده اگر دوستا بخواه آردر بیدیه در نمبرشون باید رابطه کنه. چیز رقم کالاها شما بلدش جور مونین، امی دیزاین ها که اینجا بوده یا دیگر دیزاین ها هم خدا میتونه. بسیار خوب جور باشین دوستا. شما میتونین که هر رقم آردر داشته باشین قضیه خوبی و نزنا رابطه کنین و هر رقم آردر که شما داشته باشین بلدهشون در بهترین قیمت و مناسب ترین قیمت بلدهشون جور مونه. جور باشین، وقتشون خوش، خدا حافظ.